قبسات من سیرت الخمینی. بله، قبس بله یعنی برگزیده های نور از زندگی خمینی. الحالات العبادی و المعنویه، در عبادت و معنویت خمینی. این جزء 4 این کتاب دوستان عزیز. بله، این 5 مجلد همگیش. طبع مکتبت مؤمن قریش. این کتاب نوشته غلام علی رجایی هم. طبع دارالاسلامیه در بیروت لبنان. صفحه 315 ببینید. قمنا بالثورة لکی ندرس الفصوص. آقای خمینی میگوید که ما انقلاب کردیم که فصوص الحکم را در بین مردم ترویج بکنیم. اصل مقصد ما از انقلاب همین بود. اعتراف کرده ایشان که اصل انقلاب ایشان به خاطر همین ترویج افکار صوفیانه بوده و ترویج افکار ابی بکر ابن عربی